مرسی. اسمش تشکر کنید از اینا. آره خب خیلی ممنون دوستان. الان علی آقا شما هم میبینید؟ من فکر کنم شیر نکرد. من فقط تصویر شما رو میبینم. نه ببخشید یه لحظه واسه شیرم بکنم. بله بله مرسی. الان صفحه اول رو میبینید دیگه. بله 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 ممنون. خواهش میکنم. خب فقط لطف کنید میکروفونتون رو ببندید که موقع ضبط کردن هستش صداتون. خب دوستان ممنون از نظراتی که داشتین. این فیلم آخرین فیلم بین سیزن ما هست قبل از شروع سیزن هومن و قرار نبودش این دو هفته فیلم داشته باشیم. یه اتفاقاتی افتاد و اینا دیگه تصمیم گرفتیم که هفته آینده که لاین ویکنده یه بریک داریم و بعد هفته بعدش در واقع با اولین فیلم چیه اسمش؟ بلید رانر. بلید رانر جدیده. شأن نزول این فیلمی هم که امشب دیدیم به خاطر فوت کارگردانشه ویلیام فردکین. خیلی آدم مهمیه توی اون دهه امریکا. خیلی خیلی فیلمساز مهمیه، خیلی جریان سازه. وقتی فیلم اوله یه گونه ای رو شما میبینید ممکنه خیلی و اهل سینما و فیلم و اینا هم نباشید خیلی متوجه اهمیتش نباشید، چون از روی الگو رو تکرار میکنن. منتها بنیانگذار و ریشه و اون کسی که در واقع کار اولیه روش انجام شده یا بعضی وقتا فراموش میشه. تو خیلی از ما خب خیلی فیلم های پلیسی داریم میبینیم، فیلم های گانگستری زیاد دیده میشه. تو فیلم های نئونواری که الان میسازن خیلی از این فیلم استفاده کردن. حالا توضیح میدم کدوم قسمتاش. و فردکین تو خیلی جوانی این رو ساخت و فکر کنم یکی از جوانتر، حالا اگرم جوانتر نبوده یکی از جوانترین آدمایی است که بابت ساختن فیلمش جایزه اسکار بهترین فیلم رو گرفت. این فیلم 5 تا اسکار گرفت، تقریبا تمام رشته‌های اصلی رو اسکار گرفت و سال 71 و بعد الان با این اسکار بیمایه‌ای که امسال داریم می‌بینیم وقت اشتباه می‌کنم ممکن مثلا از پیش بیاد بگی حالا اسکار بگیره مثلا Everything Everywhere هم مثلا اسکار گرفته. نه اتفاقا داشتم میگشتم خیلی جالب بود. بذارید اینو با شما هم شیر بکنم که ببینید که چی بوده و چی شده. داشتم اینجا این همین سال 70 یا در واقع 72 میشه دیگه. اسکارهای سال قبل رو میدن دیگه، فیلم های سال قبل رو میدن. که این فیلم با کیا رقابت میکرده تو بست فیلمش؟ پرتغال کوکی کوبریک هست. لیست رو هم بیارم ایناش. این بست پیکچر اینجا یکی از بهترین کارهای استنلی کوبریک دیگه. اصلا خود حضور کوبریک، شما در حضور استنلی کوبریک و یکی از بهترین فیلم های کوبریک اگه بتونی اسکار بگیری خیلی چیزه. همین فرنچ کانکشن که دیدیم، این فیدل آن در روف، همین ویولون زن روی پشت. آره یه فیلم موزیکال خیلی چیز. اونم کاندید این سال بود. چند وقت پیش ما این لاست پیکچر شو فیلم فوق‌العاده چیز رو دیدیم. مال اتفاقا سینا یه دونه چیزی داشت که رفت داره به این صحبتی که امشب خواهم کرد در مورد نیو هالیوود. یه سیزن داشتیم رفت و اون چون قرار بود تو 2 تا سیزن برگزار شه قرارش که این لاست پیکچر شو رو بندازیم تو سیزن دومش. منتها خیلی فیلم خوبی بود، تو یکی فکر کنم تو بعد بین سیزناش گذاشتیم و همین یادم چند ماه پیش دیدیمش. مال باگدانویچ. این لاست پیکچر شو کاندید بوده و یه کلا فیلم هایی که اینجا الان کاندید توی رشته بست فیلم مثلا کاندید نیستن، مثل استراداگز، سم پکینپا،
یعنی میخوام بگم تو سالی که اینا بودند این فیلم 5 تا اسکار گرفته و 5 تا اسکار اصلی رو گرفته. یعنی بهترین فیلم گرفته، بهترین فیلمنامه رو گرفته، بهترین بازیگر اول رو گرفته، رشته‌های اصلی رو گرفته. زن نداشته که بازیگرای زنش چیز بشن. آره اونا رو اصلا تو بست دیرکتورا ببینید که با کیا چیز داشته، با کیا رقابت داشته. پیتر باگدانویچ که صحبتش کردم برای لاست پیکچر شو، استنلی کوبریک بزرگ، جان شلزنگر که توی همین سیزنی که الان برگزار کردیم در مورد نیو ویو بریتن بود، یکی از پایه های اون حرکت دیگه که اون تو اون سال مهاجرت کرده اومده امریکا و تو امریکا ساخته. ساندی بلادی ساندی فیلم معروف شلزنگر هست. میخوام بگم که رقابت کردن اون موقع توی اسکار و اسکار گرفتن شاخ گور شکستن بوده. اصلا عجیب غریبه. مثلا یه فیلمی که اصلا توی این لیست نیست، همین کلوته چیز هستش که بازیگر زنش برده و آلن جی پاکولاس. فیلم فوق‌العاده آیجان. یعنی انقدر تراکم فیلم و سینما بودش تو این اواخر دهه 60 70، اون دوران اوج این نیو هالیووده و فیلمسازهای درجه یکی که بودن. رابرت آلتمن، من اینجا چون لیست چیزو دارم بازیگر رو میبینم. Best Actress. اون فیلم معروف رابرت آلتمن، این خانم جولی کریستی که باز چیز شده، کاندید شده بود، مکی و مستر میلر. این فیلم مورد علاقه خشایارم دیدیمش اینجا توی دوره چیز دیدیم. فیلم معروف آلتمنه، یعنی با مکی به آلتمن. در صورت منظور توی یه همچین لیست پروپیمونی فرنچ کانکشن اومد و تمام جایزه‌های اصلی رو برد و فیلم قدریه. بعد از 50 سال که از عمرش میگذره، همین یه ماه پیش بود که فردکین فوت کرد. این فکر میکنم یکی از بهترین فیلماشه دیگه. جنگیر هم مال فردکینه. فردکین خیلی فیلم‌های مینستریم ساخته، خیلی جریان ساز. یعنی فیلم‌های مینستریم، تا مینستریم‌هایی که ساخته یه ویژگی‌هایی داشتن، یه کمی نزدیک به دانسیگل و اینا هم هست. یه نوآوری توی مینستریم میکنه که سینمای شخصی میسازه. یعنی یه جور تلفیق سینمای شخصی و مستقل خودشه با مینستریم و منتها فیلم ها پرفروشن، فیلم ها برای بیننده ساخته میشن و خیلی خوب کار میکنن. بر صورت خیلی استعداد عجیبی بود. فوت کرد. همه بزرگای سینما این یه ماه خیلی از کاپولای بزرگ دوست صمیمی فردکین بود و چقدر تعریف و تمجید که مثلا چه نابغه ای رو از دست دادیم. خیلی متاسفانه دوره فیلمسازیش ادامه پیدا نکرد، اما چند تا فیلم که تو دهه 70 ساخته فوق‌العاده است. شاید یکی از بهتریناش همین فیلمه. ریشه های فیلم برمیگرده به همین جریان نیو هالیوود که توی اون سیزن بررسی کردیم، 1967 76. یه همون جریانی است که با بانی و کلاید شروع شد 1967 و یه سری ویژگی‌هایی داشت. یعنی یه مشت جوون اومدن و یه ترمی رو گذاشتن روی سینمای امریکا که یه تفاوتی است بین سینمای کلاسیک و این نوع فیلمایی که می‌بینیم. این فیلمی که امشب دیدیم هیچ ارتباطی به سینمای کلاسیک چیز نداره، هالیوود نداره و یه ویژگی‌هایی داره. من چند تاش که اپلای می‌کرد به این فیلم رو انتخاب کردم. یکیش تو روایت سینماست دیگه، چجوری داستان رو تعریف بکنیم. تو نمونه کلاسیک داستانگوی خطی داریم، اینجا غیر خطی عمل میکنن. این تیکاش به مربوط به این فیلم نیست. اون چیزی که مربوط به داستانگویی هست مثلا تو پایان‌بندیه. پایان‌بندی کلاسیک وقتی معمولا تو این همچین داستانی رو بخوان تعریف کنن، خیلی اتفاق بزرگی افتاده. بزرگترین محموله یا هروئین مثلا تاریخ امریکا رو اینجا گرفتن و یه پیروزی بزرگه دیگه. همیشه این با شکوه برگزار میشه. بعد حالا در مورد اندینگش من جداگانه توضیح میدم که چقدر متفاوته از اندینگ یه سینمای کلاسیک.
این استراکچر چیزی که به اسم داستانگویی کلاسیک امریکایی میدونستیم رو اینا به هم ریختن. یه جور چیز پایانایی که روشن نیستن، مبهمن یا مطابق عادت نیستن، اینجوری بهتون بگم عادت سینمایی که سینما ما رو یاد داده، تا اون موقع یاد داده بود، نیستن. یه تفاوتی توی شخصیت پردازی که من تو در مورد شخصیت پاپایس که شدش اینو توضیح میدم که این چه فرقی با کلاسیکش داره. یکی دیگه این ملهم از نیو ویو فرانسه بود، به خاطر که تمام این جوانایی که نیو ویو رو انداختن فیلم‌های فرانسوی رو دیدن. این فیلم‌های نیو ویو اومده تو امریکا، فیلم‌های اوایل دهه 60 که تو فرانسه می‌ساختن. گودار رو دیده بودن، تروفو رو دیده بودن فیلم ها رو، و خیلی متفاوت دیگه از چیزهایی که دیده بودن و جوون بودن و خیلی تأثیر گذاشت. یه چیزی که از اونا گرفتن این داستان مستنده، که فیلم رو مستندوار بسازی که منطبق بر حقیقت و چیز زمینی باشه تا فیکشن. این کنتراستی که بین رئالیسم و فیکشن هست و این رو از اونجا گرفتن. خیلی فیلماشون چیز تاچ داکیومنتری داره، شبیه ببین اون فیلم که مثلا هفته پیش دیدین 2019 بود، وقتی در مورد داکیومنتری صحبت می‌کنیم 1971 و تو امریکاست، اون تو انگلیسه، اون تو اروپاست. میخوام بگم که اون خیلی کلیشه است در مقابل این فیلمی که امشب دیدی. اتفاقا به خاطری که تو اروپایی که تو دهه 60 اون داستان رو چیز کردن، 2019 اون فیلم با چیز داکیومنتری ساخته میشه. 1971 یه جوان 20 چند ساله است. توی پرداخت شخصیت ها خیلی آنتی هیرو هن دیگه. ما مثلا توی همچین شخصیتی اگه می‌خواستیم کلاسیک برگزار بکنیم، داستانگوی کلاسیک امریکایی برگزار بکنیم، حتما یه دونه جایم وین میذاشتیم کاراکتر اول، آدمی که خدشه ناپذیر، قوی، کاراکتر غالب، ولو اینکه اشتباه بکنه اما تو همدلی باهاش داری. این شمایل چیز رو تو شمایل شخصیت اول رو به عنوان هیرو رو میشکنن. خیلی شخصیت های چیز میدن، یعنی سویه های منفی شخصیت میاد بالا. توی این فیلم امشب که واقعا انقدر خدشه داره، شما نمیتونی بگی که این کاراگاهی که من دیدم آخر سرش بالاخره هیروه یا آنتی هیروه. یعنی اینقدر داستان چیزه پیچیده میشه و آره اینا از چیزای این عنوان نیو هالیوود از یه عنوان کتاب هست استفاده کردم، کتابی که رو جلدش انداختن، Trouble in the Wonderland. این مال واندرلندش هم از چیز گرفته دیگه، لوئیس کرول معروف گرفته. آلیس این واندرلند کلاسیک. این کاری که در واقع این جوونا با هالیوود کردن شبیه چیز بود، شبیه اون کاره بوده دی، Trouble in the Wonderland. عنوان جالبی بود، من استفاده کردم ازش. مارتین اسکورسیزی، خود خود کاپولا به عنوان پیرمردشون دیگه، مثلا یه پدر معنویشون هم بود، یعنی سنش بزرگتر بود، نه که پدر معنوی، واقعا درست نیست. باگدانویچ بود. بله همین لیستی که نشونتون دادن که تو کاندیداهای اسکار بودن چند تاشون. اسپیلبرگ خیلی جوون بود، بعدن تو دهه 80 چیز میکنه، فیلماشو میسازه و معروف میشه. اسپیلبرگ جزو این داستان مارتین اسکورسیزی هست. خیلی یه لیست خیلی بلند بالاییه. یه سری فیلمسازایی که قبل از جریان فیلم رو میساختن و بعد وقتی با نیو هالیوود چیز شدن، قرینه شدن، یه سری فیلمای نزدیک به جریان ساختن. همین آلن جی پاکولایی که در موردش صحبت کردم مثلا جزو جریان بود. خیلی چیزه. تقریبا همه جوانهایی که اون موقع و چیز نقش کارگردان مهم میشه دیگه، که هیچ وقت مهم نبود تو سینمای هالیوود تا اون موقع، چون
کمپانی فیلم رو میساخت، کمپانی داستان رو انتخاب میکرد، کمپانی کارگردان رو انتخاب میکرد و بقیه عوامل رو. کارگردان یه کارمند بود تو مجموعه. اینم 2 مرتبه از آتر تئوری سینمای فرانسه میاد. این جوونا این ایده تئوری مؤلف رو در واقع اومدن اجرا کردن که من به عنوان کارگردان مثل فردکین یه تاچی دارم توی فیلم، یه امضا دارم توی فیلم و بعد تو فیلمام این رو تکرار میکنم. من قشنگ مثل تاچی که اسپیلبرگ داره، مثل تاچی که اسکورسیزی داره، مؤلفه. مثل فردکین، مثل چه میدونم، مثل خود کاپولای بزرگ. اینم از فرانسه اومد. دوئل اواخر 70 بود دیگه. آره بعد از این جریانمون خیلی جوان بود. اما منظورم اینا یه جریانن، یه داستانن. اینا بچهای کورمنن دیگه. اون کورمن که فیلمسازای درجه بی رو در واقع ساپورت میکرد به عنوان تهیه کننده. از تو شکم اون چیزش استودیو معروفش همه اینا اومدن بیرون. آره و بعد این استفاده زیاد که باز اینم از فرانسوی‌ها گرفتن، این که با دوربین یه زبان بیانی به خصوص ایجاد بکنیم، با دوربین، با ادیت، با یه جور با سبک بصری فیلم زبان روایت پیدا بکنیم، نراتیو پیدا بکنیم از راه تصویر، ادیت، اون چیزی که مربوط به فرم هست، با فرم فیلم. و این رو هم از سینمای هنری و از موج نو فرانسه گرفتن. توی این فیلم هم خیلی مهمه، حالا در موردش صحبت میکنیم. این داستان رئالیسمی که توی این فیلم هست، من این مصاحبه از فردکین چیز میکردم. فیلمی که میبینیم خیلی متفاوته از یه فیلم گانگستری استاندارد کلاسیک هالیوودی که قبل از این ساخته میشده. به این معنی که شما حس میکردی توی این فیلم، توی اون فیلم ها که فیلم ساخته شده، معمولا استودیویی بود، در استودیو این کار رو انجام میدادن، یه سری هنرور بودن، استانت بودن که بازی میکردن، این صحنه های اینجوری مثلا تصادف و اینا رو در می آوردن، نه که مثلا بازیگر بخواد خودش شخصا این کار انجام بده. از تروکاژ تصویری استفاده میکردن، جلوه ویژه داشتن. الان مثلا CGI استفاده میکنن. توی این سینما هیچ کدوم این داستانا نیست. یعنی رئالیتی به این شده که انگار این تعقیب معروف که یکی از مثلا معروف ترین تعقیبای چیز تاریخ سینما میشه دیگه، این سکانس تعقیب زیر پل با ماشین دیگه الان معروف ترین چیز دیگه، سکانس تعقیب با اتومبیله. و این چیزا یعنی یه اتومبیل واقعی در شرایط واقعی و چیز کردن و با ایجاد ترافیک و فلان و اینها این رو در آوردن. و خیلی کار سخت و دشوار و عجیب غریبیه دیگه، خیلی کار نفسگیری، حتی فیلم برداریش و اینها. و بعد با بودجه محدود این کارو کردن. خود فردکین میگفتش که من جوون بودم. فردکین خودش مستندساز بوده، از مستند اومده. خیلی از بچه‌های کورمن، راجر کورمن که در مورد صحبت کردم استودیوشون، بچه‌هایی بودن که مثلا کانون پرورشی چیکار کرد توی ایران. منتها کانون پرورشی یه چیز فرهنگی بوده، یه از بالا مثلا چیز کرده بودن، پول داده بودن براش، که یه مؤسسه فرهنگی بود که خیلی ها رو زیر دست داد، یعنی بالا پر خودش گرفت فیلمسازای جوون رو. آره ملکه این کارو کرد. راجر کورمن یه سرمایه‌گذار درجه 2 هالیوودی بود، از چیز شخصیش استفاده می‌کرد. آدم خیلی هنرمندی و خیلی آدم بی‌ادعا و فلانه و فیلم‌های درجه بی هم می‌ساخت. اصلا فیلم‌های چیزی نیست، فیلم‌های مطرح و هنری و فلان این حرفا نیست. منتها یه دید پیرمردی هم بود، یه دید رو به جلو داشت و بعد این جوونا رو با بودجه‌های خیلی خیلی کم بهشون چیز کرد، بهشون بودجه میداد که فیلمشون رو بسازن، فیلم کم خرج بسازن. و بعد اینا اومدن اون کارا رو، یعنی اون تجاربشون رو توی اون استودیو انجام دادن و بعد این جریان از تو شکمش اومد بیرون. اون مصاحبه‌ای که داشتش انجام میداد میگفتش که من همزمان این تاثیر سینمای دهه 60 روش،
میگفت من فیلم زد رو دیدم، فیلم کوستا گاوراسو که تو رفرنس معرفی کردم، و بعد سبک داکیومنتریش خیلی چیز شد، چون من خودم کارگردانی فیلم مستند ساخته بودم، گفتم ای چقدر جالب، چجوری میشه مثلا یه فیلم فیکشن ساخت که تمام المانهای داکیومنتری رو داشته باشه و چقدر کار عجیب غریبی کرده. یه چیزی اون اسم نمیبره من به ذهنم اومد، زد مال 1968 69 با همون با فاصله مثلا 1 سال این بتل آف الجریه، این جنگ نبرد الجزایر پونتوکرووه، این فوق العاده تره به نظر من از زد، به خاطری که فیلم 100% دیدید دیگه، فکر کنم همه دیدم. این فیلم 100% فیکشنه، هیچ چیز داکیومنتری وجود نداره، اما حتی برای چشم مثلا تربیت شده مثلا فیلم دیده مثلا یا آدمی هم مثلا من، مثلا هنوزم من باور نمی کنم که این همش ساختگی باشه. یعنی میگن که خب حالا اینجاهاش دیگه، این تظاهرات دیگه نمیتونه مثلا چیز باشه این رو ساخته باشه، و نه همه رو ساخته و کار عجیبیه دیگه. همین الان هم که فیلم رو داریم میبینی خیلی فیلم عجیبیه، فیلم پانتاکورو از نظر فرمی. و بعد این جوونا اینا رو دیده بودن و بعد گفته بودن خب چه جوری میتونیم این رو چیز کنیم. خودش هم کار داکیومنتری میکرده و ترکیب این چیزی که دیده بوده، خودش میگه که من از رو زد ساختم فیلم. این بافت بصری که داریم میبینیم و این زبان روایتی که داریم میبینیم و این رئالیسم از اونجا میاد. اینکه توی موقعیت ها تو خیابون و کوچه و ماشین و این چیزای واقعی همونجا ساخته بشه و بعد انتخاب لوکیشن، معنی که به جایی که بریم مثلا تو نیویورک، تو مثلا منهتن، یه جای خیلی پرزرق و برقی، بریم یه جایی که شما کمتر دیدید، همون منهتن خیابون پشتیه. هیچ کسی نمیره خیابون پشتی رو ببینه. به خاطر همینم یک عالم چیز میبینید توی فیلم و غریبه واسهتون، میگین که آقا من مثلا یک عالم فیلم از سینمای امریکا دیدم تا اون موقعش دهه 60 70، اینا کجا بودن؟ این کجا رفته؟ این فکر کنن اینا بیابونه، اینا بیابون نیستن، اینا منحتن. متا واقعیته تا اون فیکشن پرزرق و برقی که در واقع چیز میکنه. برسا این پورتری مستندواری که میده از اونجا میاد، توی استفاده که با صدا میکنه، افکت های صدا و اینها انجام میده. از موسیقی نرمال اینا استفاده نمیکردن، از مثلا قطعه موسیقی چیزی، موسیقی در خدمت فیلم بود برای اینکه اولا یه استفاده جالبی توی این فیلم میکنه. این فردکین خب کارگردان جنگیر هم هست دیگه، که مهمترین فیلم های هارر مووی های تاریخ سینماست. اگر موسیقی اول فیلم رو ببینید، تیتراژ اول فیلم قرار است که یک کرایم استوری باشه دیگه. فیلم الان وقتی یک فیلم رو تموم میکنی میفهمی که آقا یک کرایم استوری دیدی، در صورتی موسیقیش موسیقی هارر گذاشته. کاملا موسیقی شروع فیلمش یه موسیقی هارره و خیلی هم نزدیک به اتفاقا به اگزورسیست، به فیلمی است که بعداً میسازه، به جنگیره. یعنی و چون ما با فاصله این فیلم رو میبینیم که این فیلم این چقدر موسیقی. و بعد این تداخل ژانر، اینم از اون چیزاست دیگه، از اون بازیایی است که تو نیو هالیوود خیلی خوب میکنن دیگه، اینکه ترکیب یه فیلم گانگستری و نوار رو با هارر مووی بکنی. چون خیلی جاهای مثلا فیلم از نظر لوکیشنی انتخاب اون چیز انگار که میخواد قراره یه اتفاق هارری بیفته، یعنی تو هارر مووی شما اون لوکیشن و اون ست رو میبستی، اون میزانسن رو، و بعد این توی فیلم گانگستری این کار رو انجام میده. و بعد این فقط یه جنگولک بازی چی فرمی نیست، این در خدمت فرم فیلم هست، برای اینکه فضا رو بخواد دراره، اون ترس و اضطراب این کاراکتر که حالا کاراکتر قوی فلان نیست، خیلی جاها میبازه به طرفش. این کاراگاه ضعیفی است و کاراکتر فاسدی است از این جنبه هایی. حتی اون کاراگاه دانای کل فیلم نوار نیست.
اینجا ضعف شخصیتی داره، الکلی مشکل داره. حالا در تو کاراکتری صحبت میکنه و بعد این ضعف رو شما تو موسیقی هم میبینی، تو موسیقی تشدید میکنه این رو. در مورد کاراکتر بخوام صحبت بکنم، همون کاراکتر اصلی دیگه، خیلی به فرعیاش نریم، همین دویل پاپایز. این فیلم از یه طرفی یه جور میتونیم بگیم نواره. تو کلاسیک نوار شما یه داستان گانگستری رو تعریف میکردی، یعنی یه کرایمی اتفاق میافتاد، یه جنایتی قرار است اتفاق بیفته و بعد یه کاراگاهی رو استخدام میکنن که این کاراگاهه، مثلا نمونه خیلی کلاسیکش آدم قوی مثل همفری بوگارته. همفری بوگارت آدم داناست، سواره به جریان، از بالاست، آره اصلا آدم ها رو با فاصله نگاه میکنه، میخند بهشون، نیشخند میزنه. همفری بوگارت و کاراکترش رو مقایسه بکنید با پاپایز اینجا. پاپایز اینجا رسما توی فیلم نصف فیلم واداده است، یعنی تو تمام دوئلای تک به تکی که با آدما داره، از مثلا دانایی، هوش، فلان، شکست میخوره. مهمترینش با آدم شماره یکی که داره پروندهش میکنه، آخر فیلم شکست میخوره ازش دیگه، فیلم واقع چون غیب میشه و یه دروغ میگه در پایان فیلم برای اینکه توجیه کنه شکست خودش. و این سکانس خیلی معروف ادامه چیز، این چیسی که اینا زیر پل دارن، تعقیب با ماشین که زیر پل دارن، اگه دقت کرده باشی من این رو انتخاب کردم، این حرکت ماشین زیر پل و این سایه‌ای که از بالا، نورای سایه روشنی که از بالا میندازه و زومی که روی کلوزآپی که روی کاراکتر میگیره، تمام ضعف و بدبختی و بیچارگی، چون همیشه اون یه قدم جلوتره دیگه. اون کسی که داره قطار رو میبره یه قدم از این جلوتره. این گفته که خب اول توی این ایستگاه میگیرمش، بعد طرف بهش رکب میزنه میدونی، میره تو ایستگاه بعدی، میگم برم ایستگاه بعدی، و یه همیشه عقبه از داستان. و این ضعف و این چیزش رو آره میبینی توش. کاراکتریست که خیلی پیچیدگی داره دیگه، از نظر اخلاقی خیلی زیر سواله، به خاطری که میگم مثلا همه کارهایی که کاراکتر منفی قاعدتا باید انجام بده، مثلا الکلی، شبا تا صبح بیداره، یه چیز نمه همچین خانومباز ایناست، دیدی که تو بارا و اینا داستانش، کل داستانش معلوم نیست که یه چیز درایو، چون حتی اداره هم ازش نمیخواد که این کار رو بکنه، چون کار غیر قانونی در واقع انجام میده. انگار دنبال یه هدف شخصیه، یعنی یه چیزی. حالا این چیز میتونه تو سکانس شروع فیلم اونجایی باشه که با دوستش میره تو بار و اونجا اتفاقا، حالا برخلاف صحبتایی که کردن، داستان تو نیو هالیوود اینجوری دیگه، داستان فساده، داستان سیستمی است که اتفاقا فاسده. اونجا روی میز نشون میده، میگه که این بابایی که الان چیز این منطقه هست، آدم گنده سیاسی این منطقه هست، به دوستش میگه این که من میشناسمش، میگه ما اویدنسی نداریم، بهمون دستشون نمیرسه دیگه، اینا دو تا کارمندن، دو تا کارمند اداره پلیس هست. و این نگاه حسرت آمیزی که به اون میز اونا دارن و اونا شام چجوری میخورن، و این رو یه جای دیگه هم موازی کات میکنه تو وسط فیلم، وقتی که از فرانسه چیز میاد، دوتا آدم اصلی تیم فرانسه میان و وقتی میرسن به نیویورک، میرن تو رستوران، توی رستوران خیلی مجلل، و بعد شروع میکنن همجوری کورس بای کورس چیز کردن. از زمستون یه خورده سرد هوا و این باید با یه کافی یخزده اون طرف مثلا پاس بده و بلرزه و اینا دارن کیفشونو میکنن دیگه. و شما نمیدونی که آیا تمام این کارهایی که میکنه یه جوری شاید عقده گشاییه، عقده این کمبودی است که اونا با زنای خوشگل میگردن و این یه زندگی درست حسابی نداره، پولای آنچنانی میبرن و این نداره. این نگاه حسرت آمیز این. و بعد چیز داره دیگه، اگه کسی بخواد مطابق قانون رفتار کنه، ایشون مطابق قانون رفتار نمیکنه دیگه، زندگی شخصی خودش رو داره. اینا این چیزایی است که توی نیو هالیوود دیگه، ضعف شخصیتی با یه جور گذاشتن خصوصیت های شخصی، یعنی که
آقا من یه اخلاقیات و خصوصیات دارم که ضرورتا مثبت نیست، حتی منفیه، اما کار رو در میارم. مثلا مهمترینش هری کثیفه دیگه. چند ماه بعد از این فیلم ساخته شد دانسیگل، و چقدر نزدیک این دوتا فیلم، این فیلم قبل‌تر از دانسیگل دیگه. اونم تو هری کثیف کلینت ایستوود بازی میکنه. کلینت ایستوود هم همینه دیگه، یه پلیسی است که یه وعده از نظر منفی بودن چیزا ازش میترسن، گانگسترها ازش میترسن، از جنایتکار بودنش و اون روحیه خشنش. و دقیقا مثل این فیلم دیگه، اون سیاهایی که میگیره میزنه اونا همشون مواد فروشه و چیز میکنن، و از این ترسی که دارن و این حرفا، این خودش یه لات بزرگی اونجا. این پلیسه هیچ ربطی هم به قانون نداره دیگه، قانون شخصی خودش رو داره دیگه، گفت منطقه منه دیگه. تا مثلا فاینال فیلم که حتی مثلا انقدر چیزه ما باز نمیفهمیم، یه جور ابهام هم تو روایت هست دیگه، چون از اول با نیروهای فدرال، با اون 2 نفری که فدرال میفرستن که موازی با هم دیگه کار بکنن، اینا نارکوتیک، اینا از چیزن، از اداره مواد مخدرن، اونا از اف بی آی، و اینا با هم دیگه رقابت و اینها دارن دیگه. همین رقابتی است که بعدن تو خیلی از فیلم‌های هالیوودی می‌بینیم دیگه، از سکوت بررها و اینا از همینجا گرفته این رقابت رو. و بس سر این رقابت هست که اونو میکشه، همکار خودش رو میکشه و چیز هم نداره، هیچ شرمندگی و عذاب وجدان هم نداره دیگه. این خودش یک گانگستریست واسه خودش. آره، این مورالیتی و این چیز شخصیتی دوگانه و اینا تفاوت کاراکتر سازی، نوع پرداخت کاراکتر، پرداخت شخصیت این سینماست با اون سینمای کلاسیک. خیلی واضح مثلا در مورد شخصیت اصلیش. یه چیز جالب پیدا کردم، حالا این عکس های مختلف داشت، من این رو پیدا کردم. این تعداد دوربینایی است که اینجا کاشته شدن برای که این تصویر رو چیز رو ببینید. یه دوربین، مهمترین دوربینش رو سپر جلوی ماشینه، تمام اون نماهایی که شما تو تعقیب میبینید از اون دوربین استفاده کرده، و این یه دوربین بغل اینجا که از پهلو صورت رو بگیره، و یه دونه هم که شیشه جلوی ماشین رو بگیره. خیلی هم کم خرج دیگه، یعنی با یه سری چوب و تیر و تخته و اینا این بغل چیز درا رو کندن، تخته گذاشتن و اینا، یعنی با این فیلم کم بودجه است. اینم 2 مرتبه یه چیز دیگه ای که میگم، اینا چون از کورمن و اینا فیلمسازی اونجوری درجه بی و اینا رو جوون بودن و کمپانی‌ها بهشون پول نمیدادن و اینا، با چیزای دم دستی فیلم ساختن، و اینکه یه بار دیگه تایید این چیز باشه که بودجه نیست که فیلم خوب میسازه، استعداد خلاقیته که فیلم خوب میسازه. و با بودجه خیلی پایینی فیلم خیلی خوب میسازی و مرتب. آره، این صحنه یه خیلی به از نظر قانونی کاراکتر اصلی فیلم مسئله داره. توی سیستم پلیس شما نمیتونی از پشت به کسی شلیک بکنی، قتل حساب میشه. از جلو میتونی بزنیش. مثلا تو محرمانه لس آنجلس دیدی حتی کاراکتر وقتی میخواد، یکی دیگه از فیلمایی که از این فیلم چیز گرفته، ال کانفیدنشال، محرمانه لس آنجلس. تو محرمانه لس آنجلس اونجایی که کاراکتر میخواد از قانون پاشو چیز بذاره اون طرفتر و میره توی خونه و سیاهه رو میکشه، صحنه رو میسازه، اما میگه که اون شلیک کرده به من، خودش با انگشت طرف شلیک میکنه به در، میگه اون اول شلیک کرده بعد من میزنم، در صورتی که در واقعیت ما میبینیم که اصلا طرف دست به اسلحه‌اش نبرده. این چیزای قانونی است که پلیس داره. و این اتفاقی توی این فیلم میفته، یه قتله که پلیس انجام داده و بعد قتل رو میکنه پوستر فیلم، و این اتفاقی نیست، این سکانسه پوستر فیلمه، و اون که پایینه و داره شلیک میکنه از پشت، اون پلیس است، اون که اقدام به قتل داره میکنه. اینجا انقدر این جایگاه ها عوض شدن با هم دیگه، شما نمیدونی که الان باید کدوم با شخصیت ترن توی این فیلم. جین هاکمن پلیس پاپایز چیز تره،
شخصیت موجه تری داره یا نیکولاس ری معروف. باید خیلی جالبه اومده قطب منفی، اگه اینو مثلا بگیم هیرو قطب مثبته، در مقابلش هد جریان منفی یعنی آنتاگونیست این داستان اومده چیز رو گذاشته، اومده کسی رو گذاشته که کجا فیلماشو دیدیم، یکی از بازیگرای شاخص فیلمای مثلا بونوئله. هم ادای دینه به سینمای هنری، به اون چیزایی که سرچشمه هایی که گرفته، یعنی چیزایی که این جوون ها از سینمای اروپا گرفتن تو انتخاب بازیگرش و اینا، چون این آدم نشانداری است دیگه، میشناسنش، آدم شناخته شده است. و بعد انتخاب این آیکون سینمای هنری اون سالای اروپا، و بعد آدم شیک پوش و تر و تمیز و رابطه خیلی خوبی هم با زنش داره، با این زن جدیدش داره و اینا، و بعد با این آدم وحشی فلان. میدونید الان جایگاه ها آخر سرش ما باید برای کی دل بسوزونیم، یا از نظر اخلاقی حتی مثلا طرف کی رو باید بگیری، برای کی باید هورا بکشی. اینو تعریف، این داستان این تبدیل به تماتیک فیلم میشه. یعنی تماتیک فیلم اتفاقا در مورد این چیزی است، مخدوش بودن این مرزه. معلوم نیست که کدوم این دو قطبی کلاسیک هالیوودی وجود نداره. هالیوودی لغت خوبی نیست، دو قطبی روایت کلاسیک وجود نداره اینجا، بین نیروی شر و نیروی چیز، بین اون اهورا و اهریمن وجود نداره. اینا هر دوتاشون یکی هست، چه توی اون قاچاقچی ها، چه این بر تو پلیس ها. این چیزی که در موردش توضیح دادم که در مورد لوکیشن و انتخاب لوکیشن توی روایت کلاسیک هالیوودی خیلی باشکوه برگزار میشه دیگه. اگه میخوان میزانسن بچینن، اگه میخوان حتی صحنه خارجی بگیرن، جاهای قشنگ رو انتخاب میکنن. میدونید اینجور جاهایی که توی فیلم استفاده شده هیچ وقت موضوع لوکیشن فیلم های هالیوودی نبوده، لوکیشن فیلم های کلاسیک نیست. اگه کسی میخواد در مورد منهتن فیلم بسازه، میره خیابونای خوب منهتن رو میگیره دیگه، جاهای زیبا رو میگیرن، معمولا یه هلی شات میگیرن از پارک معروف و فلان، و بعد اینزرت میزنن به یه مثلا. اینجا انگار توی بیابونی، یه جوری تو لجنی، حتی تو اداره ها. این چیزی که من انتخاب کردم اینجا یه جاییست که یه ساختمون دایری است، ساختمون مثلا چیز نیست، از ساختمونی که مثلا یه جای افتاده و اینها نیست، و کفش لجنه و بعد آب چیکه میکنه تو این تاریکی و فلان. یا مثلا این صحنه این که انتخاب کرده اینجا، این قاب رو شما تو روایت غالب نمیبینید هیچ وقت. من خودم مثلا اولین بار که نیویورک رفتم و این متروش رو سوار شدم و خیلی هم یاد این فیلم افتادم، خیلی تعجب کردم که این چقدر کثیف و چقدر درب داغون عقب افتاده است. این به خاطری که مترو نیویورک رو رسما آدمای درب داغونش است، هیچ آدم درست حسابی نیویورک سوار این چیزا نمیشه، مال طبقه کاملا چیزه، و اینکه اصلا پولی خرج این داستان نمیکنن. و همین چیزی که تو این فیلم میبینیم و این رو تو دهه 70 به شما نشون میده، این کثیف بودن این مترویی که سوار میشه، این قطاره، و توی این چیس موضوع فیلم نیست، از جهت این که میخواد یه سیستم اجتماعی رو، تاثیرش رو جریان فیلم توضیح بده، به جای که بگه کارپشن و همه خوش تیپن و مرتبن و فلان، نشون میده فقر رو بهت نشون میده، خرابی رو به تو نشون میده، اینفراستراکچر معیوب رو بهت نشون میده، جایگاه اون آدمون کارمندای جزء، یعنی همون دوتا پلیس رو تو مرتبه اجتماعیشون، تحقیر روزانه‌ای که میشن، تحقیر میشن. اون دوتا توی اون بار اول فیلم تحقیر شدن و ما هیچ وقت نمیفهمیم که این که پاپایز انقدر مصره که اینا رو قلابشون کنه، قانونی و غیر قانونی،
و به سزای چیزشون برسه، یه جور چیزیست از این تحقیر، یه جور جوابیست از این به این تحقیری که انجام شده. اینا هایلایت های این فیلم دیگه، یعنی این جور سینماست دیگه. و یه چیزی تو بک‌گراند اتفاق میفته و بعد تاثیر داره تو داستانی است که در جلو شما دارید می‌بینید، تاثیر گذاره. من این قاب رو انتخاب کردم، این قاب خیلی مهمیه، خیلی نزدیک به سینمای نواره تو نورپردازیاش. اولا داستان فیلم نواره دیگه، یعنی یه کرایم استوری اتفاق افتاده. از نظر نورپردازی، اجرا، دو مرتبه سینمای نواره. اما تردیدی که شما توی چهره کاراکتر اصلی تو هیرو دارید میبینید، این تردید تو چهره رو هیچ وقت شما تو نوار نمیبینید. وقتی تو فاینال فیلم هست و کار به این بزرگی رو انجام شده و رسیده، به قول معروف ماهیه رسیده به دمش، رسیده اون بالای بالا، اونجا یه شجاعت، یه جور اراده، یه جور تمرکز میخواد انجام دادنش، یه نمایشش. اینجا دقیقا معکوس نشون میده، یه جور ضعف کاراکتره. می‌بینید این صورت قهرمان نیست، صورتی است آدمی است که مایوسه، نمیدونه، همیشه چون از کاراکتر این تو پایان بندی توضیح میدم، این شارنیه همیشه یه قدم جلوتر از اون بوده و خودش حتی مطمئن نیست که بالاخره این شارنیه پدر سوخته رو من میتونم بگیرم یا نه. اینو توی این شخصیت، توی این صورت دارید میبینید. خیلی فیلم الهام گرفته از سینمای کرایم فرانسه است. تو دهه 50 و 60 یه گونه ای داشتن مثل ملویل بزرگ، فیلمایی که میساخت، میگم که اینا تحت تاثیر بودن، غیر از موج نو. اینا ربطی به موج نو نداشتن، ملویل یه جوری پدر اونا بود. گودار و اینا چیزش بودن، یکی آیدلاش اون ملویل بود. چقدر تاثیر گرفته از اون، مثلا سامورایی، اگه دیده باشی فیلم بزرگ ملویل رو، یا ارتش سایه ها، آرمی آف شادو، فیلم خیلی بزرگیش، و چقدر تأثیری که توی اون کرایم استوری فرانسوی روی این فیلم گذاشته که خیلی متفاوته با نوار، با جنس نوار. یعنی اون تو انتخاب سبک کرایم استوری فرانسوی اروپاییه به جای که امریکایی باشه. تو تعلیق خیلی هیچکاکیه، خیلی واضح. هیچکاک خیلی استفاده میکرد از اینزرت اشیاء برای که تعلیق ایجاد بکنه. اینجا اینزرتی که سر قضیه اون چیسی که اینا سر قطار دارن با شارنیه، که طرف اساسشو میذاره میذاره لای در و میاد بیرون، اون اینزرت قشنگ هیچکاکیه دیگه، قشنگ امضای هیچکاکی برای ایجاد این این تعلیق که بالاخره چی میشه، این میگیردش نمیگیردش، همیشه هم طرف میگم یه قدم جلوتره، خیلی باهوشه. در مورد فیلم نوار صحبت کردم من که چقدر گرفته، و البته سینما وریته که قبلا در مورد صحبت کردم، این واقع نمایی و داکیومنتری ساختن این نوع رابطه‌ای که پلیس داره. و پایان بندی فیلم، پایان بندی غیر قطعی، مبهم و یه جوری شکست، برای که شارنیه که در واقع رئیس گانگسترهای بوده که باید تعیین تکلیف می شده، ناپدید میشه در پایان فیلم و این اثر ناچاری یه دونه تیری در تاریکی میزنه برای اینکه بگه که مثلا من یه کاری انجام دادم و تو نمیبینیش، و در پایان میگه که آره این ناپدید شده، ظاهرا برگشته فرانسه. حتی ظاهرا مطمئنم نیستن که این اتفاق افتاده. نه، اون تیری که شما میزنه قبل از این که تیتراژ پایان بیاد، شما فکر میکنید و به همکارش، چون شما از زاویه پیووی همکاره داری اون صحنه رو میبینی دیگه، همکارش یکه خورده به خاطر که اف بی آی رو زده کشته، مأمور اف بی آی، و هیچ پشیمونی و چیزی نداره، میگه که این حرومزاده رو من برم بگیرمش، و بعد میره اونجا و یه تک صدا میاد. اون تک صداه انگار برای اعلام به این همکارشه و به مایی که بیننده ایم که من پیداش کردم، و دیگه در نهایت فیلم یه قدم بالاخره افتادم از جلو و طرف افتاده شد، و بعد
بلافاصله کات، تیتراژ پایانی، شارنیه ناپدید شده، شارنیه نمرده، اینا دسترسی بهش نداشتن. و این پوز معروف شارنیه دیگه، این اتفاقی که همینجوری تو فیلم چندین بار میفته، تمام چیسا رو میبره، تمام چیسا رو از چیز میبره و تحقیر میکنه دیگه. مرتبه این چیز تحقیر، نگاه فاتحانه. و دیدی این دستی که بالا میاد موازی میشه با دستی که پاپایز اونجا که جاده رو آخر فیلم میبندن، این جواب اون، اما جواب اون نیست چون باز شارنیه میبره در پایان. اون که اینو من جواب اون میدم. این در واقع دیالوگ چشم تو چشم نیست که با شارنیه. و تمام آدمایی که دستگیر میشن و فلان، این غیر از اونایی که کشته شدن، از اون وکیله که صاحب این در واقع جنسای قاچاق هست، یا تبرئه شدن یا مثلا چیزای الکی گرفتن یا حکمای خیلی دست پایین گرفتن. و این پایان بندی سینمای کلاسیک، یعنی پایان بندی یه کار بزرگ نمیتونه باشه دیگه. این کاری نیستش که تو بهش افتخار بکنی به عنوان پلیس که آقا مثلا من یه پرونده ای رو اینجوری به سرانجام رسوندم، پدر اینا رو در آوردی. همشون یا آزاد شدن یا حکمای ضعیف گرفتن یا شواهد ناکافی بود یا ناپدید شدن. مثل این میدونی او آدم بیکاره ترین آدمی که تو اون مجموعه بود، اون بازیگر چیزه بود، 4 سال زندان بهش بردن چون بدبخت ترین آدم این وسط بودی. از بی پولی قبول کرد که ماشینه رو برداره، اون واسش حکم گرفتن، 4 سال واسش حکم گرفتن، افتاد تو زندان. آره بعدش هم همه آره. و بعد هیچ کدوم از این دو بعد قهرمان ها تعلیق میشن چون زده بودن یه مأمور دولت کشته بودن دیگه، تعلیق میشن. بعد میگه که دو مرتبه حالا برشون گردوندن به اداره، اما یعنی مدال و افتخار و این چیزا هم نمیگیرن. و این پایان بندی اینجوری دیگه، این ابهام و این کاری که با قهرمان ضد قهرمان میکنه. این از فرنچ کانکشن. بیایم سراغ سوال داره بعد ببینید قبل از دهه 60 سناتور مکارتی کلی کارگردان هایی که در واقع می‌خواستن حرف بزنن رو تصفیه کرد. دهه 60 که من خودم هم بودم، یه مقداری عکس العمل بر علیه این موضوع صورت گرفت و در واقع فیلم های کلیشه‌ای زیر ضرب. دلیلی که تو دهه 70 شما می‌بینید که این ریالیسم به این صورت پیشرفت که من خودم شاهد بودم، این بود که در واقع می‌خواستن یه جوری واقعی‌تر مسئله رو نشون بدن که مقبول‌تر قرار بگیره برای اونایی که خیلی‌ها تو دهه 60 رو می‌دید. دهه 60 دهه عجیب انقلابی و خشوعی بود که مقابله با مکارتیسم و سیستمی که بعد از جنگ صورت گرفت. این اتفاقاً خیلی قشنگتر تونستن اون حرفی که اون پروپاگاندایی که می‌خواستن بگن و بگن، برای اینکه واقع بینانه تر به نظر. هیچ شکی نیست که کارگردان از لحاظ فرم درجه بالاست، چون اتفاقا درجه بالاها موفق می‌شدن که بتونن این رو عرضه کنن. واقعیت اینه که اولا که هروئین کاملا کشف شد و گرفت. این که این ساسپنس آخر رو ایجاد میکنه، این چیزی بود که تا حتی توی لیترچر خیلی مد شده بود، تو فیلم خیلی مد شده بود که آخر رو مبهم بذارن. آخر مبهم گذاشتن چیزی نبود که دهه 30 یا دهه 40 انجام میشه. این چیز جدیدی بود که در واقع بیننده های خیلی گیراتر براشون بود، ولی از اون طرف نشون نداد که این فرار کرد، نشون نداد که این کشته شد، نشون نداد چی رو. واسه این من فکر می‌کنم که از لحاظ اون چیزهایی که پروپاگاندا میخواد بگه موفق بود. چیه؟ یکی این که اون در واقع
اون که یک در واقع پلیس چقدر کانشینشسلی غیر قانونی فلان فلان ولی کانشینسلی بخواست یک کاری بکنه، اون موفق شد. یه جای دیگه که خیلی قشنگ موفق شد این که سیستم ورکس رو تونست موفق بشه. چرا؟ برای اینکه سیستم ورکس به معنی این نیست که در واقع چیز در واقع پلیس قانونی باشه یا غیر قانونی باشه. اون که بالایی ها اگر مثلا اگه یه جاجی کراپته بالای جاج کراپت نیست، اگه بالای جاج کراپته بالاتر از اون کراپت نیست. اینو تونست برسونه. یعنی واقعیت اینه که اینا آروم آروم یاد گرفتن چجوری ظریف تر برخورد کنن، چون قبلی ها خیلی راف بود. اینا اون ظرافت رو الان که دیگه ظرافت کامل گرفتن. مثلا شما پروپاگاندای شرق رو ببینید با پروپاگاندای غرب، اصلا اونا بلد نیستن، اونا رافن. اینا ظریف، خیلی توانمند، چیزی که بیننده باید بگیره رو به نظر من گرفت. بس من ببینم که نظرشون چی در باید. خب میخوایی در جا بودی که سوال دیگه بگیریم. من اونجایی که اینا هروئین رو پیدا کردن دیگه، ماشینا رو در داغون کردن، بعد 2 دقیقه بعد ماشین تقریبا سالم اصلا چی شد اونجا متوجه نشدن. برای اینکه آدم رو، حالا این که چیزه باید شما آدما رو باید بگیری و اوییدنس داشته باشی. نه منظورم اینه که این دوباره همیشه سر هم بحث کردن، دوباره بستن گذاشتن اونجا. ما تا نمیدونستن، یعنی شک پاپایز بود که توی این ماشین باید چیزی باشه. الان بزرگا رو بتونن بگیرن. بله. این کلاه حصیری نشون میداد اونجا، اون یه سمبل یه چیزی بود. دوبارم زوم کرد اون مال چی بود؟ پشت ماشین مینداختش پشت ماشین. ولی یه جای دیگه یه فیلم همین پلیسی اینو که من دیدم، هر بار که یه کاری میکرد یه کلاه تقریبا اینجوری برای خودش می‌خرید وقتی که موفق میشد. من فکر کردم اینم از اون برداشت این کلاه حصیری رو نشون میداد. پاپایز یه کلاه خاص داره. این جزء شخصیت پردازیشه. اون کلاه نرمی هم نیست. اگه چیز کرده باشید یعنی هر جای اون فیلم اون کلاه رو بعدن میفروشن رو فرنچ کانکشنیه. یعنی این فیلم چون تبدیل به کالت شده، خیلی چیزاش کالت شده، از جمله به این شمایل این پلیس که کالت شده و یک کلاه خاصه. این یه جور چیز هم زورگویی هم داره رو داستانش. خودش این کلاه میذاره، هم کارش که تضاد بامزه‌ای هم داده. اون قانونمدارتر، عاقل‌تر، خورده چیزش پلیس‌تره، نمیدونه یه خورده. آره مثلا این پلیس خوب پلیس بد است. اون پلیس خوبه هیچ وقتی قبول نمی‌کرد که کلاهی رفت و یه کلاهی خورده حالا تحقیرم داشت، اون خیلی تحقیرش می‌کرد. رفت حصیری لنگه خودش خرید و استایلش مثل استایل خودش، هم کلاه حصیریه. کلاهی است که سر این مترسکا میذارن. مترسکایی که چیز هست، یعنی یه جوری چیز موزه که بعد طرف اینجوری پرت میکنه وقتی که چیز میشه. مثلا یه جایی منتظرم و بعد از مثلا 4 ساعت 5 ساعت تو ماشین موندم، میرسم به نتیجه میگه که آقا بازی الان شروع شده. کلاه رو میده بهش، میگه کلاه رو بذار، یعنی که بریم شروع بکنیم و پرت میکنم اون پشت. اون که شاپوه خیلی شیک که نه فکر نمی‌کنم. آره یه سوال دیگه یعنی کوتاه جوابمو بگیرم برای که خارج از اینجا من قبلا نبود. سینما نوار به چی فکر می‌کنی؟ سینما نوار یکی از مهمترین ژانرهای سینمای کلاسیک آمریکاست. سینمایی است که در مورد داستان‌های، در مورد کرایم استوری، در مورد گانگسترها، در مورد دنیای زیرزمینیه، و بعد این بازی بین یک پلیس و یه دزد نیست. معمولاً شخصیت اصلی چیز یه پلیس نیست، یه کارآگاه خصوصیه. یعنی یه آدمی است مثل همفری بوگارد هیچ وقت پلیس نیست، یه آدمی است که استخدامش میکنن، کارآگاه خصوصیه.
بهش پول میدن و بعد یه ابهامی توی این داستان هست، توی این داستانه تا کشف رمز بشه و در پایان این موفق میشه که اون کشف رمز رو انجام بده و شما با اون در طی اون داستان، این از نظر داستانیه، از نظر بصری خیلی تأثیر گرفته شده از سینمای اکسپرسیونیستی آلمانه. اون سایه روشن و نور پرده، این چیزی که اینجا توضیح دادم، این سایه روشن اکسپرسیونیستیه و دلهوره، یه فضای نوار، یه چیزی بین فیلم هارره با یه فیلم پلیسی معمولی، منتها در مورد دنیای زیرزمینیه و انتقال این جریان. منتها اونا نوارای کلاسیک بودن، دهه 30 ساخته می شدن، 30 40 50 ادامه دادن، مثل قرامت مضاعف، مثل شاهین مالت، این فیلم های بزرگه. اینا نئونوارن دیگه. این حالا از همون دستمایه استفاده میکنه، منتها پلیسش متزلزله، دو دله. زیرزمینی هستی دنیا در مورد، یعنی از نظر تماتیک، یعنی داره در مورد کرایم استوری صحبت میکنه. شما 8 اگر یه چیزی شما رو که اگر یه روال این شکل هستش که اگر موضوعی رو کلا در مطرح کنید در مورد دقیقه یک بحث کنید و گفتم همین رو بذاریم بحث یا اگر منتظرم هومن بیاد. چون هومن خیلی نظر داره. اگر نه میتونی کاری بکنی. معمولا در ادامه فیلم از بهترین تصویر یا